أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ز زبر جيم زج را زبر را زج را تا دو پشتون زج راتون تا زبر زال تز کاف زیر کی تز کی را زبر را تز کی را تا دو پشتون تز کی راتون میم پیسین مصفا زیر فی مصفی را زبر را مصفی را تا دو پشتون مصفی راتون میم پیش همزه مو سوا زبر سوا مو سوا دال زبر دا مو سوا دا تا دو پشتون مو سوا داتون میم زبر ما یا زبر یا ما یا شین علی ماد زبر شا ما یشا همزه پیش او ما یشا او همزه زیر سین استا زبر تا استا تو زبر عین تو استا تو تا پیش تو استا تو تو شين زبرها شهر دو زر شهر فا زبر جيم فج را دو زر فجر قاف زبر دال قد را دو زر قادر